دوستای عزیزم سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. بیاید توی این روز قشنگ برفی بریم توی شمال تهران با هم قدم بزنیم و حال هوای اینجا رو ببینیم. امیدوارم که همراه هم باشین و از دیدن ویدیو لذت ببریم. دوستای عزیزم خیلی خوش اومدیم به یه ویدیو دیگه. اینجا تجریشه و امروز 25 دی یا 15 ژانویه است و چند روزیه که توی خیلی از شهرهای ایران برف داریم. دمای هوا حدوداً -6 یا -7 درجه است و با وجود بارش برف اینجا بازم شلوغه. دستفروشای عزیز اینجا توی این هوا هم دارن کار میکنن و دائما برف روی سایه‌بونای برفیشون رو میریزن. بساط لبو و باقالی و بلال هم مثل همیشه اینجا به راهه و توی این سرما حسابی چشمک میزنه. تجریش جزو منطقه 1 و شمالی ترین بخش های تهران است و دمای هوا توی این منطقه همیشه سردتر از بقیه نقاط تهران هست و برای همین ممکنه این نقطه از تهران برف بیاد اما جنوب تهران خبری از برف نباشه. کیفیت میوه و تره‌بار توی تجریش واقعا خوبه اما به همون نسبت قیمت‌هاشون هم گرونتر از بقیه نقاط شهر هستش. توی این هوا میبینید که بساط فروش چتر و کلاه و هودی هم زیاد شده. دوستای عزیزم خیلی ممنونم که با لایک و کامنت های گرمتون به من انرژی و دلگرمی میدین. من از دیدن پیام‌های قشنگتون خیلی خوشحال میشم و از اینکه منو حمایت میکنین خیلی خیلی ازتون ممنونم. اینجا هم انواع شیرینی و پیراشکی رو میبینید که قیمت پیراشکی ها از حدود 30 تا 40 هزار تومن هست رنجش. روبرومون بازار سنتی تجریش رو میبینید که من امروز داخلش نمیرم و بیشتر میخوام حالا هوای برفی رو ببینید اما در اولین فرصت از داخلش هم فیلم میگیرم تا فضای قشنگش رو ببینید. توی تجریش علاوه بر بازار سنتی قشنگش و مرکز خرید بزرگ قائم، مرکز خریدهای خوب دیگه هم وجود داره مثل ارگ و تندیس. مرکز خرید ارگ جدا از قسمت‌های فروشگاهیش فودکورت متنوع و خوبی داره و به غیر از ارگ شما اینجا گزینه‌های زیادی برای وقت گذروندن و غذا خوردن دارید. قهوه لمیز، کافه ویونا، آش سید مهدی، نان سحر، کباب شمرون و کلی فست‌فود و کافه دیگه اینجا هست که میتونید بهش سر بزنید. خب نان سحر که همین بغل هستش، بیاید با هم بریم ببینیم چی داره. من از اینجا یه نون گاتای خرما و گردو خریدم به قیمت 37,000 تومان.
امامزاده صالح هم توی همین منطقه تجریش قرار داره و اگر خواستید به اونجا سری بزنید با یه خورده پیاده روی میتونید بهش برسید. ولی کلن خودشون هم فهمیدن که ضعیف مجموعه. ببین کلن خب هم ضعیفه. سلامتی خودتون بچه‌هاتون خانواده‌تون کمکی بهم بکنید. خدا به درد بیماری گرفتارتون نکنه. خدا به خیرتون بکنه. از بالا به ماشین پایین نمیاد. از آبک نامه. نه. انقدر خیابون لغزنده و خطرناک شده بود که از این ماشین داشتن شن میپاشیدن توی خیابون. سمت چپ هم سمنوی سنتی عمه لیلا رو میبینید که من قیمت کردم. قیمت هر کیلو 50,000 تومان بود. یه ساعت میکه تو خرابه انقدر کرده فرمایید.
خب اینم از میدون تجریش زیبا و برفی. حالا بیایید با هم بریم کافه ویونا تا هم قیمت‌هاش رو ببینیم و هم با هم یه چایی گرم بخوریم. ما الان کنار مرکز خرید ارگ هستیم. کافه ویونا دقیقاً پایین این مرکز خرید قرار داره و حالا داریم به سمت میدون تجریش قدم میزنیم. دوستای عزیزم خیلی ممنون که تا اینجا همراه هم بودین. لطفاً لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره. خیلی خیلی ممنون از لطف و حمایتتون. مراقب خودتون باشین و تا ویدئوی بعدی خدا نگهدار.